لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و السلام علی حبیبنا و مولانا رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لك لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لك. اینجا در این تظاهرات شعار چیه؟ لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لك لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لك. در اینجا دیگه هیچ شعار دیگه ای نیست. اینجا دیگه مرگ بر فلان و مرگ بر علان نیست. اینجا نمیدونم زنده باد فلان و درود بر فلان و فلان از این حرفا نیست. این در این تظاهرات میلیونی، در این تظاهراتی که بعضی از افراد اینجا هستند و تمام امت 1.5 میلیارد مؤمن در این تظاهرات شرکت کردند، یک شعار هست، شعار توحید، شعار لبیک اللهم لبیک. این لبیک مهمتره حتی از به سلامت، حتی از حال و اخبار پرسیدنت. حال و اخبار توی مؤمن چیه؟ چطورید؟ شما خوبید؟ سلامتید؟ نمیخوام آقا خوبید سلامتید، میخوام توحید. میخوام ای مؤمن تو مؤمنی، تو خدا رو پرستش میکنی، تو غیر از خدا کسی رو قبول نداری، منم همینطورم، منم غیر از خدا کسی رو قبول ندارم. صحت من، جسم من، سلامتی من، حال و اخبار من اینه که من ابراهیمیم. تو یه مؤمنم ابراهیمی هستی؟ بله منم ابراهیمیم. من و تو همگامیم، در این مسیر همراهیم. با کی همراهیم؟ با پیامبران همراهیم. در اینجا که میریم، هر جا که میریم، اینجا پیامبران بودن. در اینجا ابراهیم بود، در اینجا هاجر بود. اینجا که من و تو مسعی میریم، اینجا یاد هاجر است. میریم زمزم مینوشیم، اینجا ذکر اسماعیل، هاجر. قربانی میدیم، الله قربانی میدیم، اون صحنه ابراهیم و اسماعیل رو بیاد میاریم. میاییم زمزم میخوریم، حکایت زمزم و پدر بزرگ پیامبر عبدالمطلب رو بیاد میاریم. میاییم در این کعبه، در این مکه، بوی عطر پیامبر رو استشمام میکنیم. حالا میخوایم بریم اینجا چی کار میخوایم بکنیم؟ میریم برای رکن 5 دینمون، اسلام بر 5 رکن، بر 5 ستون استواره. تا نکنه فکر کنیم که اسلام همین 5 ستونه. بله، شهادت ان لا اله الا الله و ان محمد رسول الله، بر پایه نماز، عطا و اومدن زکات، دادن زکات نه، زکات، ایتاء الزکات. ما میگیم پیش زکات، یعنی ادای این زکات به اون شیوه. روزه رمضان، حج البیت برای اون کسی که تواناییش داره. اینا جزئی از اسلامه. اسلام فراتر از ایناست. صله رحمش اسلامه، خوش اخلاقیش اسلامه، این لبخند من روی شما اسلامه، مال حلال اسلامه. ای مؤمنی که میخوای بری حج، اولین نقطه نگاه کن. تو میری حج، باید از این وحشت داشته باشی که وقتی میگی لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک، نشه که یک ملائکه از اون بالا بگن که خاک به سرت، لا لبیک ولا سعدیک، نه لبیک تو خواستیم، نه خوشی تو، سعادت تو، نه هیچی تو نخواستیم، حج که مردود علیک، این حج تو بزنه به سرت. چرا؟ مالت حرام، اومدی پیش خدا،
خدا رو میخوای گول بزنی؟ خاک به سرت با همون حجت. چه باید بکنم؟ هیچ. اولین نقطه که وقتی من میرم پیش خدا، باید خودم رو شستشو بدم، باید خودم رو با مال حلال بیارم. یه لقمه حرام وقتی میره توی شکم انسان تا 40 روز رسول اکرم صلی الله علیه وسلم میفرمایند هیچ عملی ازش قبول نمیشه، هیچ نمازی قبول نمیشه، هیچ دعایی قبول نمیشه، هیچ عبادتی قبول نمیشه. پس اولین چی؟ مالم از کجا اومده؟ این پولی که میرم حج، این پول ربای بانکی نیست، پول گول زدن مردم نیست، پولی نیست که من از حرام به دست آوردم، پول حلال است. اگر با حلالم اومدم گفتم لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک، آسمون ها به صدا در میان، ملائکه میگند لبیکت قبوله، لبیک و سعدیک، و حجت قبول درگاه حقه، حجک مبرور. حج مبرور یعنی چی؟ خدای منان چقدر مهربونه، چقدر به ما لطف داره، برای ما فرصت ها میده، فرصت میده که آقا نماز تا نماز کفاره ما بینهماست، هر چی که بینشون شد حق الله رو خداوند میبخشه، جمعه تا جمعه خداوند میبخشه، رمضان تا رمضان خداوند این رو کفاره بین خودشون کرده، عمره تا عمره کفاره است. اما نفرمودن حج تا حج کفاره است، نه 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 نه، فرمودن الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنه. الله، یه فرصت یه بار میری حج، هر سال حج نیست، تمام عمر هم حج نیست، یه باره، یه سفر عمره، سفر حج، یه بار میری حج، هیچ جزایی نداره، هیچ پاداشی نداره نزد خداوند متعال مگر بهشت. یک عبادته، یه بار در عمر رحمت خدا رو ببین. خدا دنبال یه بهانه‌ایه که من و تو رو ببخشه. حاجی مغفور له هست، کسی که میره به حج خداوند ازش در میگذره، و از هر کسی که حاجی براش دعا کنه خداوند از اونم در میگذره. این فضای حج. حضرت عمر رضی الله عنه میره به حج، بیاد پیش رسول اکرم صلی الله علیه وسلم کسب اجازه. پیامبر خدا صلی الله علیه وسلم بهش میگن لا تنسانا من دعائك یا اخی، لا تنسانا من صالح دعائك یا اخی. اینو به هر مؤمنی که میره به حج بگیم، ای برادر مؤمن من که داری میری به حج، در دعای نیکت منو از یادت نبر. در اونجا رفتی برای خودت دعا کردی، برای منم دعا کن. اونجا جایی است که دعا رد نمیشه، رفتی به خانه خدا. ما وقتی میریم خانه هم دیگه هیچ وقت صاحب به ما توهین نمیکنه. اگر خون بین ما باشه، پدرکشتگی هم داشته باشیم، وقتی میریم خونش میبخشدمون، میگه اومده خونه من چی کار کنم؟ نبخشمش؟ چی میشه؟ این از مروت نیست، از شهامت نیست، از مردونگی نیست. حالا من میرم خانه خدا، گناه دارم، بله خیلی گناه کردم، بدی ها دارم، بله خیلی بدی ها کردم، اما رفتم خانه خدا. آیا امکان داره اصلا تصورش میشه که خداوند کسی که رفته خانه خدا اونو نبخشه؟ ای بنده من بخشیدمت، خدایا بارلا لطف دارید منو بخشیدید، اما برادرم فلانی ها اونم ببخش، از اونم در بگذر. بنده من برو، از تو رو بخشودم، و هر کسی که تو اومدی اینجا براش دعای مغفرت میکنی همشون رو بخشیدم.
انتظار حق گامی در راستای بیداری. رفتیم به حج، اومدیم اینجا میگیم لبیک اللهم لبیک. نیومدیم؟ خب همراه حاجی ها که هستیم. این فضا فضای حج هست. توی حاجی خوش به حالت، تو حجی. تویی که خداوند این فرصت رو بهت نداد، تو هم در حجی، در حج قلبت، با مشاعر و احساسات همراه حاجی هستی. نیتت اینه که با حاجی می بودی اما نشد. مال و ثروت نداشتی، صحتت اجازه نداد، قوانین ظالمان مستبدی که حاکم بر نظام هستن اونا اجازه ندادن، شیطان ها نگذاشتن. ببینید پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میرن به تبوک، غزوه است. مؤمنانی میان که یا رسول الله ما رو هم با خودت ببر. اما پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم لا اجدکم ما احملکم علیه، هیچی دستم نیست که شما رو با خودم ببرم. نه آذوقه ای هست، نه راحله ای هست، نه اسبیه، نه الاغیه، شما رو چطور ببرم؟ بر بیگردن و عیونهم تفیض من الدمع، اشک در چشماشون گره خورده. ای کاش میتونستیم همراه رسول خدا صلی الله علیه وسلم باشیم. پیامبر میرن، مؤمنانی همراهش هستن، تو اون گرمای هوا، تو اون سختی راه، این همه مسافت طولانی، این کوها، این دره ها، این سختی ها. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم بیاران میگه ای شاگردان من، ای یاران من، این درس رو بگیرید. در طول این مسیر شما هیچ کوهی رو بالا نرفتید، هیچ دره‌ای رو توش نیومدید، هیچ سختی نکشیدید، مگر اینی که با شما همراه بودن کسانی که الان تو مدینه لم دادن، نشستن تو مدینه، بین خانواده‌شونن، تو راحتی‌ان، زیر سایه درختن، دارن خرماش هم نوش جان میکنن، با شما همراهن. در هر اجری که شما کسب میکنید اونا هم مثلش رو میگیرن. حبسهم العذر، اونا میخواستن بیان، شوق و عشق و علاقه داشتن، اما عذر اونها رو نگذاشت. پس من مؤمن اولین نقطه‌ای که گفتیم چیکار کنم؟ بیام رزقم رو حلالش کنم، با اون نیتی که هستم همراه باشم، چه در حجم چه نیستم. یا سعد، پیامبر خدا صلی الله علیه وسلم به حضرت سعد میگن اطب مطعمک، غذاتو خوراکتو حلالش کن، تکن مستجاب الدعا. اگر مالت حلال باشه دعات قبول میشه. اگه میخوای مستجاب الدعا باشی اولین کاری که میکنی مالت رو حلال کن، حتما دعات مستجاب میشه. خب مالم رو دعا حلال کردم، الحمدلله مال حلالم، میرم چه کار کنم؟ یه شستشو. میخوام برم پیش خدا، میخوام خونه خدا برم، دیگه زشته که با بوی گند گناه برم. میخوام خانه خدا برم، میخوام مهمان خدا بشم، دیگه یکم باید به سر و صورت هم برسم. این بار زشتی گناه رو از خودم بردارم، توبه کنم، دست راز و نیاز به سوی خدا دراز کنم، توبه کنم. خدایا بار اله از من در بگذر. چطور در بگذر؟ وقتیه که ما خودمون رو مسخره میکنیم، توبه بر لب و دل پر از شوق گناه. استغفر الله میگیم اما تو دلمون هست که باز این گناه رو انجام بدیم. معصیت را خنده می آید از استغفار ما، گناه قاه می خنده از حماقتی که ما داریم انجام میدیم. میخوام پیش خدام برم، باید خودم رو پاک کنم. چطور پاک کنم؟ از گناهی که میکنم دست بکشم،
رشوه‌خواری دست بکشم، غیبت دست بکشم، چغلی دست بکشم، بعد زور مردم دست بکشم، مال مردم را چپاول کردم دست بکشم، گول زدن مردم دست بکشم. دست کشیدم، کافی نیست. اظهار پشیمانی کنم، بدونم که من خیلی کار بدی میکردم، بدونم که این کارم خیلی زشت بود، بدونم که این کار را هرگز انجام نخواهم داد، هرگز دوباره لب به سیگار نمیزنم، هرگز دوباره زبانم رو به گناه نمیچرخونم، هرگز دستم رو به سوی گناه دراز نمی کنم. من اشتباه کردم، من پشیمونم، هرگز این کار رو نمی کنم. خب این بین خدا. اما اون مالی که از طرف گرفتی، اون چی؟ اونو پس میدم، حق مردم رو بر میگردونم، رابطم با مردم رو صاف میکنم، رابطم با خدام رو صاف میکنم، توبه کردم، آلایش پیدا کردم، میرم به حج. میرم به حج. قبل از این که رفتم به حج خداوند منو بخشیده. کوتاهی کردم، رفتم به حج، اثنای حج خداوند منو حتما میبخشه. بازم گناهم زیاده، از حج که برمیگردم حتما خداوند رو بخشیده. و حج مبرور جزاش بهشته. حج من اگر پیش خدام قبول شد جزاش بهشته. من رفتم پیش خدا، رفتم خانه خدا، از خدا مغفرت خواستم، برمیگردم. چطور برمیگردم؟ میگن که از حج که برمیگردی مثل یه صفحه سفیدی. نه عزیز من، نه عزیز من، مثل یک صفحه سفید یعنی پاکی. از چی پاکی؟ از گناهانت. خوبیات چی؟ خوبیات جای خودشو داره ها. همه خوبی ها و ثوابی که کسب کردی جای خودش هست. همه گناهانت شستشو داده میشه. همه نیت های خوب 10 برابر ارزش داده میشه، ثواب میشه. انجام ندادی ها، فقط نیت کرده بودی. از همه رجع کیوم ولدته امه من ذنوبه، برمیگردی پاک و معصوم، همون از گناهان. فقط اونطوری که همون وقتی که از شکم مادر اومدی بیرون چقدر صاف بودی، معصوم، طفل معصوم. از گناه همینطور، در حالی که بارها کوههای اجر و پاداش رو داری. نمازهای گذشتت رو داری هیچ، خوبیهای گذشتت رو داری هیچ، این سفر حج رو داری، این اجر و پاداش های حج رو داری. بر میگردی از حج یک بنده دیگه هستی. میبینید وقتی حاجی میاد اصلا شکل و شمایلش فرق میکنه. من و شما تو شهر نشستیم، وقتی میریم سرمون رو تیغ میزنیم، برمیگردیم مردم چپ نگاه میکنن چه زشت شد. یا حاجی که برمیگرده همون سر کچلش چه جمالی داره، چه بهایی داره، سر و صورتش چه زیبایی داره. حاجی همش چرا؟ چون که وقتی رفت تو حج با فضای دیگه زندگی کرد، در یک فضای زندگی کرد که در اون فضا پیامبران بودن، صالحان گذشتن، در اون فضا همه مؤمنانی که رفته بودن اولیاء الله بودند. این رفت با اولیاء الله، با اولیاء الله چند روز رو لول خورد، با اولیاء الله این ور و اون ور رفت، با اولیاء الله قدم زد، در فضای خانه خدا بود. الان برگشته چی؟ ولی از اولیاء الله. واسه همینی که از حاجی میخواییم در حج برامون دعا کنه، وقتی هم بازگشت ازش میخواییم برامون دعا کنه. لبیک اللهم لبیک، لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد
الحمد والنعمة لك والملك